به نام یاد خدا، خوش آمدید به یکی از دروس دیگه از لاراول. خب من کی هستم؟ من قیس نظامی، فول استک وب دیولپر که بیش از 4 سال در بخش وب دیولپمنت و موبایل اپلیکیشن دیولپمنت تجربه کاری دارم. شما میتونید در لینکدین و دیگه سوشال میدیا مرا فالو کنید. به درس ما آغاز میکنیم. ما روز گذشته ایره خواندیم که چطور توسط لاراول API بتانیم لاگ اوت کنیم که بخش لاگ اوت کار کردیم. و اگر در قسمت پستمن ما بیایم اینجا وقتی که میخواستیم یک یوزر رو لاگ اوت کنیم باید اونمو توکن را که یوزر توسطش لاگین شده او را باید برش روان کنیم که یوزر بتونه لاگ اوت شده. امروز میایم یک چیز بسیار مهم در خود پستمن میخوانیم که از به نام کلکشن. کلکشن چی است؟ اگر احیانا من اینمی پروژکت خدا برای یک دیولپر دیگه و یا هم برای یک دیولپر مثلا اندروید دیولپر و یا هم فرانت اند دیولپر بتیم که اینی ای پی آی ماست، تو توسط از این ای پی آی میتونی استفاده کنی و تمام ریکوست هایت این ای پی آی هست تو میتونی که ریکوست هایت روان کنی. خب حالا ما چطور به او امی ای پی آی را که ما جور کردیم چطور به او بتیم و او چطور بتونه امی ای پی آی تست کنه؟ به خاطر از ما از پستمن از کلکشن استفاده میکنیم که تمام ای پی آی های خود توسط یک کلکشن جور میکنیم و به هر دیولپر که ضرورت باشه برای شما کلکشن میتونیم که اینی کلکشن است، تمام چیز در داخل ست اپ است، تو فقط میتونی که ای پی آی های را که ما جور کردیم او را تست کنی. مثلا اینجا ما یک لاگین ای پی آی جور کردیم، لاگ اوت جور کردیم و دیگه رجیستر جور کردیم. خب یک دیولپر دیگه میگه که نمیاره به ما بده که ما هم استفاده کنیم. شما خود نمیتونید اینو برش بگین که تو برو اول این به این لینک برو ایرا کاپی کو بازی جا بیا. از این که خوبتر است که یک راه آسانتر باشه که نمی تمام از یایی را که ما خودم جور کردیم همراه با این چیزایی که در داخل از یا هسته تمامش ما بتونم به او بتم و او بتونه بسیار به راحتی را استفاده کنه. خب به خاطر از اون میایم از اینجا یک کلکشن کرییت میکنیم. میگیم که اینجا یک کلکشن کرییت کو و نام از این کلکشن میمانم به نام بلاگ پست. درست؟ به نام بلاگ پست یک کلکشن جور کردم و میایم چی میکنیم که هر انمی API ریکوست را که جور کردیم اینجا میایم در داخل از اینجا کنترل سیو میزنیم بعد سیوش میکنیم در داخل بلاگ پست و سیو. ببینین این قسمت ای ذخیره شد. من میتونم نام از این تغییر بدم. مثلا میگم که این لاگین API است. لاگین API است که یوزر میتونه توسط از این API لاگین شود. و یکی دیگه قسمت که داریم لاگ اوت است و این را سیو میکنم. میایم در قسمت بلاگ پست و اینجا میتونم نامش بگیم که لاگ اوت API که API لاگ اوت است. درست است؟ این یوزر داره لاگینه و همچنان لاگ اوت. و این قسمت میگم که این API چی است؟ register API. درست است؟ سیو. خب اینا رو سیو کردیم. اینا گپ دیگه ای است که یک چیزی که در تمام از این راوت ها و یا هم ریکوست هایی که جور کردیم تمامش چی داره؟ یک بیس یو آر ال داره. بیس یو آر ال هدفش از اینی است که این حال ما را در لوکال خود ران کردیم. اینجا ببینین ما آی پی کامپیوتر خود دادیم و بعد از اون سلش ای پی آی. این در تمام راوت ها سیم هسته. اگر یک نفر دیگه مثلا امو آی پی راوتش و یا هم در یک آی پی دیگه اینمی پروژکت رن کنه از اون میتونه کی تفاوت باشه. با خاطر از اون ما میتونیم از یک چیز در کلکشن که به نام وریبلز استفاده کنیم که اینمی رو من در یک وریبل ذخیره میکنم و بعد از اون در هر جایی که ضرورت داشتم این استفاده میکنم. و اگر دیولپر دیگه هم میخواد یا را تست کنه فقط همون وریبل وریلویش تغییر بده و در تمام ریکوست ها و یا راوت های ما اونمو وریبل قابل استفاده باشه، یعنی از یک جایی که تغییرش داد در تمام جاها تغییر بخوره. اینجا قسمت که بالای خود بلاگ پست کلیک کردین در قسمت وریبلز میین و اینجا یک نام میتین. مثلا براش نام میتون بیس یو آر ال. میگم بیس یو آر ال ما که از در تمام راوت های ما اینی یو آر ال اصلی ماسته، یعنی همون بیس یو آر ال ماست. و اینجا در اینیشل ولیو که بتین در کرنت ولیو هم میگیره. اینالی هر دیولپر دیگه که شما ایره برش روان کنین فقط میای اینی یو آر ال تغییر میده و راوت های خود و یا هم اینمی ای پی آی های خود تست میکنه. خب این رو میایم سیو میکنم و میایم اینجا چطور استفادهش میکنیم. فقط شما در داخل این رقم دو قوس متوسط، دو قوس بزرگ باز و دو قوس بزرگ بسته و در داخلش نگاه میکنیم 20 underscore URL. درست است؟ اینا رو سیو میکنیم. خب میایم میبینیم که آیا این کار میته یا نمیته. اینجا ما میایم اینی
ایمیل ما تغییر میتونم، مثلا میام ایمیل شماره 10 میگیرم و وقتی که سابمیت کنم ببینین کار میته بر ما نشان میده که چی شد، خود ریکوست ما روان کرد. اگر در قسمت کنسول بیایم براتون نشان بدم، ببینین اینجا در قسمت رجیستریشن یعنی آخرین ریکوست که رفته در بیس یو آر ال، یعنی اونمو یو آر ال که ما قبلا داشتیم اونمو یو آر ال گرفته. اینالی ما میتونم اینمی سیم چیزا در دیگه راوت های خود هم استفاده کنم. میرم پاپ میکنم و اینجا در داخل قوس نوشته میکنم که بیس URL درست است و اینمی سیم thing ما میتونم اینجا ببینید که سرش هاورم کنین براتون نشون میده که این initial value از اینی چیز است. اینالی ما میتونم که سیم URL بیاریم در قسمت با این هم پیست کنم. اینالی سیو میکنیم و ایره هم سیو میکنیم و ایشه هم سیو. اینالی چی شد که من اینی کلکشن رو جور کردم. هر وقتی که من ضرورت داشتم که اینمی تمام API هایی که در امی کلکشن هست با یک دیولپر دیگر روان کنم، از این قسمت میایم و ایره اکسپورت کلیک میکنیم و بعد از او ما ورژن داره که به هر ورژن که شما میخواین میتونین از این اکسپورت کنین و مثل یک جیسون فرمت براتون میته. ایره در فلش به هر کسی که میتین برو بتین و از او میتون از اینجا ایره چی کنه امپورت کنه. وقتی که سر امپورت کلیک کرد میتونه توسط URL و یا هم فقط drag and drop هم که کنین در قسمت تمام API ها به اون میای او فقط میای در قسمت و در قسمت ولیوی BCRL خود تغییر میده و از API ها استفاده میکنه. خب اینا اگر اینا رو من کلوز هم کنم، ببینین من اینا رو کلوز هم میکنم اما بازم اینجا هست. هر وقت که من ضرورت داشته باشم میتونم بیایم لاگین کنم یوزر و امو توکن بگیرم و در اپلیکیشن خود استفاده کنم. خب میایم حالا پس چی میکنیم که قسمت پست ما که بود، اگر ما بیایم قسمت یک get request میگیریم و میره کپی میگیریم و اینجا پیستش میکنیم و اینجا من فقط تغییر میتونم با پست و اینجا سیو میکنم، نامش میمونم که get posts و در بلاگ پست را ذخیره میکنم که این میگم get post ما را چیش است، ریکوستش است. اگر من اینجا سند کنم ببینین تمام پست های ما را روان کرد، یعنی تمام پست های ما آمد. اما گپ اینجاست که این یوزر هیچ اتنتیکیت نیست، یعنی یک یوزر عادی است، هیچ لاگین نشده و تمام دیتای پست ما را اکسس کرد. اما ما این چیزا نمیخوایم، ما میخوایم که یک یوزر لاگین باشه در اون صورت بتونه که اینمی چیزا را اکسس کرده بتونه. میایم در قسمت خود راوت های API ما، این قسمت ما ببینید تمام پست های ما را داریم، اینی را فقط از یک کت میکنیم و میایم در داخل میدلویر API خود ایره پیست میکنیم. در داخل میدلویر API خود که وقتی ایره پیست کردم، حالا اگر ایره سابمیت کنم ببینین بر ما این رقم سفر ریدایرکت کرد به صفحه لاگین. اما ما این چیزا نمیخوایم، میخوایم که با یک فرمت جیسون با ما جواب خود بده و از قسمت این اکسپت به اپلیکیشن جیسون تغییر میدیم. میایم قسمت و ایره میگیم که اپلیکیشن جیسون و اگر حالی سابمیت کنیم ببینید نوشته است ان اتنتیکیتد، یعنی یوزر لاگین نیست، نمیتونه این دیتا را اکسس کنه. خب حالا میایم یوزر رو لاگین میکنیم، میایم از قسمت و یوزر رو لاگین میکنم و اینجا اینی توکنش هست، توکن میگیرم کاپی میگیرم و اینجا میایم و در قسمت اتنتیکیت میایم و اینجا برگر توکن و اینجا پیست میکنم. حالا اگر سابمیت کنم ببینید باز دیتای ما آمد. این به این معنی که ما یوزر گفتیم که چی است، یوزر لاگین هست، درست است. خب حالا گپ دیگه ای است که اگر ما بخوایم یک ریکوست دیگه جور کنم، میایم قسمت ریکوست دیگه به خاطر از اینکه ما دیتا را کرییت کنیم و یا هم میایم دیگه ببینیم که کدام راوت ها ما داریم، میایم در قسمت و میگم PHP RSN راوت لیست که پاتش API است، بر ما تمام API راوت هایش نشان میده. میبینیم نوشته است که یک گت داریم که آیدی خود پست اگر بتیم برش بر ما پست نشان میده که اینجا میایم یک ریکوست گت میگیرم و اینجا کاپی میگیرم و اینجا پیست میکنم و /1 برش میتونم که بر من پست حواله بده. اینجا میگم که شو پست، نامش شو پست میمانیم و در کلکشن خود بلاگ پست ایره ذخیره میکنیم. اگر حالا این رو سابمیت کنم ببینید دوباره مرا به صفحه لاگین آمد. به این خاطر میگه که باید شما اتنتیکیت باشین، در اون صورت میتونین که چی شوه که خود یوزر ریکوستش انجام شود. حالا من نمیتونم که اینمی بریر توکن بگیرم در هر کدام از این جدا جدا پیست کنم که کار کنه. به خاطر میایم در کلکشن خود و در قسمت اتنتیکیشن اینجا میایم چی میکنیم، میگیم تمام راوت هایی که در داخل اینمی خود
بلاک پست است، ایره اتوماتیکلی برش اینی توکن برش بده. اگر حال ما بیایم ایره کپی کنم و ایره پیست کنم و ایره سیف کنم، این حالی تمام API هایی که در داخل از این کلکشن است اتوماتیکلی خودش وقتی که ما سابمیت کنم ببینین دیتای ما چی شد آمد. ایره به صفحه او چیز ریدایرکت نکرده اما دیتای ما آمد. و اگر اینجا بیایم ایره هم قسمت بگیرم initial parent auth from parentش یعنی هدف از این است و ایره سابمیت کنم، ایره ببینین دیتای ما را آورد. بنابراین هر نفره که شما اینو میره برش روان کنین هیچ ضرورت نداره که او در هر کدام از این بیایه برای توکن برش بده، فقط میایه در کلکشن و اینجا توکن عمومی را میده و بعد از او یعنی یک دفعه لاگین میشه و بعد از او اینجا توکن به عمومی میته قسمت و بعد از او چی میکنه تمام راوت ها را تست میکنه. اگر ما بیایم راوت پست رو خودم ببینیم، اگر بیایم اینجا پست کنیم و اینمی دیتا رو بگیریم و اینجا سپارتیم و اینجا سیف کنم به نام create post، چون که ما یک راوت create post داشتیم و اینجا سیف کنیم و اگر اینجا سابمیت کنم میایم اینجا به accept JSON تغییر میتیم که مو ایرر validation شما نشان بده application JSON میره سابمیت میکنیم. ببینین نوشته است که تایتل سبتایتل و description required است. میایم قسمت در فرم ما و اینجا نوشته میکنم تایتل یک دیمو برش میگیریم و اینجا نوشته میکنم سب تایتل و اینجا هم دیمو و یک description هم داریم و اینجا هم مثلا دیمو میگیریم و اینجا سابمیت میکنم. خب subtitle field is required. subtitle به نظرم که اینجاش یک این رقم underscore داره و اینجا سیو میکنم. ببینین دیتای ما چی شد؟ ذخیره شد. created 1 second ago. درست است؟ این چی میکنه که تمام راوت های ما را خودش اتوماتیکلی خودش کرییت میکنه، یعنی تمام راوت های ما که در داخل خود اینمی کلکشن هسته که ما لاگین کردیم، لاگ اوت کردیم، رید کردیم، اینمی رقم اپدیت هم کلش کار می تمام راوت هایی که قبلا کار کرده بودیم توسط اینمی میدل ویر دیگه سیکیور شد که یوزر تا لاگین نباشه نمیتونه که کرییت پست کنه و یا هم اپدیت کنه پست و یا هم بتونه پست ها را رید کنه. درس امروزی ما با اینجا با پایان میرسه و همچنان سریز لاراول با اینجا با پایان میرسونیم. درس های جدید ما همچنان در بخش لاراول می باشه اما سریز لاراول ما به اینجا پایان میرسه. بعضی از پکیج ها و دیگه چیزهای در بخش لاراول هست اونا را هم ویدیوهایش جور میکنیم اما سریز لاراول به اینجا به تمام رسید. شما میتونید در قسمت کامنت بر ما بگوین که شما میخواین کدام کورس جدید ما آغاز کنیم، از ویو، ریاکت، انگولر و همچنان میشه که پایثون، جنگو، هر کورسی رو که شما علاقه‌مند هستین در قسمت کامنت بر ما نوشته کنین، ویدیو را لایک کنین که ما بتونیم ویدیوهای جدید در همون بخش بر شما بسازیم. وقت خوش داشته باشین. خداحافظ.